درود دوستان گرامی، این مدل دامنها که به دامنهای طبقه معروف هستند رو بدون الگو با 2 متر پارچه عرض 150 میتونین به راحتی بدوزین. مدلی که من دوختم کمر کش دوزی شده داره و 4 طبقه مساویه که طبقه اول حدود 10 سانتی متر بیشتر از دور باسن در نظر گرفتم و کمرش رو کش دوزی کردم. طبقه دوم 1/3 طبقه اول بهش اضافه شده و به طبقه اول چین سوزنی خورده و همینطور ادامه پیدا کرده تا طبقه 4. شما میتونین اینو 3 طبقه در نظر بگیرین. طبقه اول کمی بیشتر از دور باسن، طبقه دوم 1/3 بیشتر و طبقه سوم رو قدشو بلندتر در نظر بگیرین که دامنتون قدش بلندتر در بیاد. یا اینکه میتونین همین 4 طبقه رو در نظر بگیرین. اگه خواستین قد دامن بیشتر از این باشه، در طبقه آخر چین کوتاه‌تری رو بهش اضافه بکنین که زیبایی خاصی به دامنتون میده. اگه آموزش براتون مفید بود، اونو لایک کنید و برام کامنت بذارین و اگه خواستین آموزش‌های بیشتری رو دریافت کنید، کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم انتخاب بکنید تا به محض گذاشتن آموزش‌های جدید براتون پیغام بیاد. این مدل دامن که میخوایم دوخت بزنیم، مدلی که قطعه شماره 2 به قطعه شماره 1 چین میخوره، قطعه شماره 3 به قطعه شماره 2 چین میخوره، قطعه شماره 4 به قطعه شماره 3 چین میخوره. اگه دور باسن 100 باشه، برای قطعه شماره 1 حداقل 10 سانت اضافه میکنم، هم برای زاپاس دوخت و هم اینکه کمی قطعه شماره 1 آزاد باشه. قد دامن مثلا شده 80 سانتی متر، قطعه شماره 1 عرضش میشه 20 سانتی متر به اضافه زاپاس دوخت. قطعه شماره 2 هم همان 20 سانتی متر میشه به اضافه زاپاس دوختی که در 2 طرف لازم دارم، یعنی 1 بار به قطعه شماره 1 و 1 بار هم به قطعه شماره 3 دوخت میخوره که میشه 2 بار زاپاس دوخت. قطعه سوم هم به قطعه شماره 2 و قطعه شماره 4 دوخت میخوره که باید براش زاپاس دوخت بذارم. اگه این قطعه شماره 1 110 سانتی متر باشه، چون میخوام قطعه شماره 2 به قطعه شماره اول چین بخوره، باید قطعه دوم بیشتر از قطعه اول باشه. حداقل 1/3 قطعه اول به قطعه دوم اضافه میکنم که قطعه دوم میشه حدود 45 سانتی متر و باید اونو به قطعه شماره 1 چین ریز یا چین سوزنی بدم. دوباره قطعه دوم که 145 سانتی متر شده را به اضافه 1/3 خودش کی بکنم، برای قطعه شماره 3 حدود 50 سانتی متر بهش اضافه میشه که با این حساب قطعه شماره 3 میشه حدود 2 متر و دوباره برای قطعه بعدی هم همین کار را ادامه میدم. اگه قطعه اول به بالاتنه پیراهن وصل بشه، اینجا زاپاس دوخت میذارم حدود 1.5 سانتی متر. اما اگه خواستم که دامن باشه و بخوام کمر را کشدوزی بکنم، باید 5 سانتی متر اینجا برش اضافه بذارم که اینو کشدوزی بکنم برای دامن. اولین کاری که برای دوخت انجام خواهیم داد، دوخت کش دور کمره که اندازه دور کمر را منهای 10 تا 15 سانتی متر بستگی به جنس کش در نظر میگیریم و به این شکلی که میبینید 2 طرف کش رو روی هم منطبق میکنیم، به حالت مربعی شکل یک دوخت روی اون میزنیم و سپس وسط اون رو یک ضرب در هم دوخت میزنیم که محکم باشه. خط دوخت قسمت اول دامن رو میدوزیم. اندازه در قطعه اول من شد 1/4 قد دامن به اضافه زاپاس دوخت هر 2 طرف به اضافه 5 سانت برای کشدوزی. دور باسن هم که به اضافه 10 سانتی متر کردم، این شد قطعه اول. کش رو در 2 یا 4 محله طرفین دور کمر به این شکلی که میبینید بست دوخت میزنیم. سپس زاپاس دوخت رو تو گذاشته دور کمر رو میدوزیم.
اگه دوست داشتین میتونین دوخت دوم رو هم روی کش تکرار بکنین. عرض قطعه دوم میشه 1/4 قد دامن به اضافه حدود 3 سانتیمتر برای زاپاس دوخت دو طرف بالا و پایین و به طول اندازه طبقه اول تقریباً به اضافه 30 سانتیمتر که این 30 سانتیمتر برای چینیه که به طبقه اول میخوره. برای استفاده دقیق از پارچه من که عرضش 150 بود را به عرض 23 سانتیمتر چندین بار برش زدم و در عرض این برش ها را به هم دوختم. سپس برای طبقه دوم و سوم و چهارم اندازه های مورد نظر را ازش جدا کردم و این باعث شد که تلفی پارچه کم بشه. حالا به راحتی اندازه مورد نظر را جدا می کنم. همونطور که قبلا گفتم اندازه هر طبقه شد طبقه قبل خودش به اضافه 1/3 همان طبقه قبل خودش، یعنی طبقه اول که 110 بود طبقه دوم شد حدود 145. درز دوخت هر 3 طبقه را می دوزم و این قسمتی که به طبقه بالای خودش چین میخوره را با دوخت درشت دوخت میزنم. سپس نخ ماسوره را میکشم تا به اندازه طبقه ما قبل خودش بشه و سپس هر دو را به هم میدوزم. این شد طبقه اول که کشدوزی کردم. این هم طبقه دوم که به طبقه اول چین سوزنی خورده. زاپاس دوخت را هم میتونم سردوز بکنم. میتونم اگه سردوز نداشتم زاپاس دوخت را تو بذارم و باید خط دوختی که برای این قسمت در نظر میگیرم در روی طبقه بالایی قرار بگیره، نه روی چین ها. همین کار را برای طبقات بعدی هم تکرار میکنم.